امشب در 24 نخستین مصاحبه حمید فرخ نژاد بعد از خروج از ایران. وقتی تو مبحث دیکتاتوری رو تو مملکت در واقع پیش میکشی، بیاید به من ثابت کنین ایشان مقام عظمای ولایتتون دیکتاتور نیست و من به شما ثابت میکنم به هزار یک دلیل ایشون از دیکتاتورترین دیکتاتورهای تاریخن. هنرپیشه سرشناس ایرانی علی خامنه‌ای رو زورگویی بی جربوزه خونده. تعیین اعضای کمیته حقیقتیاب سازمان ملل درباره کشتار و سرکوب معترضان در ایران. سارا حسین از بنگلادش ریاست کمیته رو به عهده میگیره. به رغم حضور نیروهای امنیتی در قبرستان گرگان و شلیک گاز اشک‌آور، معترضان در مراسم هفتم آیدا رستمی علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. و حذف دومینووار زنان افغانستان از فضاهای عمومی. کابینه گروه طالبان تحصیل دختران رو در دانشگاه‌ها ممنوع کرد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم ها آقایان سلام و وقت بخیر. حمید فرخ نژاد، هنرپیشه معروف سینمای ایران، در نخستین مصاحبه‌اش از زمان ترک ایران به ایران اینترنشنال گفته سینماگران تحت شدیدترین فشارها از جمله تهدیدهای جانی علیه اعضای خانواده‌شون هستند. او در چند پست اینستاگرامی به شدت به علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی تاخته و او رو مسبب و مقصر همه اتفاقات اخیر و زورگوی بی جربوزه خونده. 9 سال هستش که مجوز زندگی در آمریکا رو داری، میرفتی و میومدی، میدونم خانوادت اینجا بودن، ولی اون لحظه‌ای که تصمیم گرفتی دیگه بسه، دیگه میخوام برم و برنگردم، چه اتفاقی افتاد؟ ببین دیگه واقعا ما یه گروه اینترنتی داشتیم با همراه چند تا دیگه از بچه‌های سینماگر. باورتون نمیشه این حس مشترکی که هر روز یکیمون پیام میذاشت اونجا، یا مثلا میگفت از خودم متنفرم که در واقع این ظلم رو دارم میبینم، این اجحافی که داره به مردم میشه رو میبینم و نمیتونم بگم. باور کنی حس مشترک بین خیلی بودن. مثلا یه گروه 7-8-9 نفره بچهای عمدتاً بازیگر بودن که دور هم درد دل میکردیم. واقعا این شده بود دیگه. این اواخر من وقتی این بچهای نوجوان رو میدیدم که تو خیابون با شجاعت اینجوری وایسادن جلوی این جماعت، بچهای مثلا 18 ساله 19 ساله دختر پسر اینجوری دارن قد علم میکنن، خجالت میکشیدم از خودم. وقتی توی سیستمی بر نمیتابن مدنی ترین شکل یک در واقع اعتراض رو، طرف بلند شده یک استوری گذاشته، یه پست گذاشته، این دیگه مدنیت از این بی خطرتر، از این مسالمت آمیزتر راه برای اعتراض چی؟ الان تو زندانه. خب حالا این چیزایی که تو جلوی چشمن، باور شما نمیشه. من نمیتونم اسم اون شخص رو بیارم، اشخاص رو بیارم. بچه‌ها میگفتن تو همین صفحه نشون دادم، رفتن در خونه‌اش 3 تا مسلح گفتن بچه‌تو میکشیم. خدای شما شاهده، گفتن بچه‌تو میکشیم. خب من میخوام بگم به مردم، بگم خورده نگیرن که آقا چرا فلانی ساکته، چرا اون یکی حرف نمیزنه، چرا یکی اینجوریه. گفتم بچه‌تو میکشیم به این راحتی. این زنگ زده به نیروهای که الان میشناخته و اینا، گفت آقا یه همچین اتفاقی برای من افتاد، منو خواستن تو لابی ساختمون و بهم گفته باید باشون تعامل بکنید، اینا نیروهای خودسر درون، چه ما هیچ چاره‌ای نداریم، هیچ کاری ازمون بر نمیاد. قبول دارم موقعی که ایران بودی یکی از کسایی بودی که اتفاقا صحبت می‌کردی، چندین تا کلیپ ازت هستش که کم و بیش جنجالی شده، مثل یکی از مصاحبه‌های مطبوعاتی فکر می‌کنم تو جشنواره فیلم فجر بود اگر اشتباه نکنم، که میگی حکومت بعدی، یا یه تیکه دیگه‌اش میگی که اتحادیه درسازان مسلمان، بهشون تیکه مینداختی. اینو کاملا متوجهم، بارها هم حرفا انتقادی میکردی، ولی همین حالا هم از شما انتقاداتی هست میگن که چرا اونقدر رسا در ایران حرف نمیزدی، الان که به ساحل امن رسیدی داری رسا. خیلی جالبه. آره اینو در واقع من نزدیک 2 ماه ممنوع الخروج بودم اونجا. خب اینا چرا بد میان؟ من میگم اون بحث تخریبیه که چنان در واقع تو رو، چون اونا که به سوال تو جواب آقا من اصلا آقا هر آنچه شما بگویید من بدتر از اون چیزی که چه ربطی به سوالم داره. خب اینا وقتی تو مبحث دیکتاتوری رو تو مملکت در واقع پیش میکشی، بیاید به من ثابت کنین ایشان
مقام عظمای ولایتتون دیکتاتور نیست و من به شما ثابت میکنم به 1001 دلیل ایشون از دیکتاتورترین دیکتاتورهای تاریخن. من میدونم تو هم میدونی بسیاری از هنرمندا زندگی کم و بیش عادی دارن، احتمالاً مشروب میخورن، مهمونی ها میرن، بعضی ممکنه رابط جنسی خارج از ازدواج داشتن. چقدر فکر میکنی چنین چیزای آتوهایی ازشون دارن و میگن اگر حرفی بزنید اینو رو میکنید؟ هست، مطمئنم هست. من گفتم اینا چکیده کثیف‌ترین عملکرد سیستم‌های امنیتی از بعد تأسیس تاریخ تا الانن. یعنی رفتن پیدا کردن ببینم مثلا پرستو بازی رو از روس‌ها گرفتن، نمیدونم این چی از کره گرفتن، اینو از اونجا گرفتن، اینا جمع شدن الان و هیچ مرز اخلاقی هم در این میان وجود ندارد. چون که میدونی اونا یه چیزی به اسم فتوا دارن دیگه. وقتی تو فتوا میدی یارو با کی به خاطر و خیال راحت آدم میکشه دیگه، چیزی به حرجی به این نیست دیگه. آقا گفته باید این کارو بکنید، آدم میکشن، بی‌حیثیت میکنن، چه کار میکنن، چون به لحاظ اخلاقی هم دیگه مرزی ندارن. ولی با همه این تهدیدها این ریزشی که به خصوص بین هنرمندا داریم می‌بینیم بی سابقه است در تاریخ جمهوری اسلامی. بی سابقه است به دلیل اینکه ظلم اینا هم بی سابقه بوده. فکر می‌کنی چقدر از این منظر واقعا آسیب دیدن و چقدر فکر می‌کنی که بتونن دوباره برگردن به حالت عادی؟ دیگه ببین یک فرقی که این خیزش اخیر داره به یقین رسیدن آدم هاست. خب مردم تو ایران هر آنچه لازمه در واقع تغییر مدنی، هر آنچه لازمه مبارزه مدنی بود رو آزمودند. خب رأی دادن، خود من رفتم رأی دادم، 20 میلیون رأی دادن، نمیدونم نماینده هاشون رو بیرون کردن، آراشون رو دزدیدن، باشون بازی کردن فلان و الان دیگه اون دیگه احساس نیست. اتفاقی که امروز تو ایران داره میفته احساس نیست، یقینه. خب و وقتی تبدیل به یقین شد، حالا آراسته به مشکلات اقتصادی هم شده چه ولی در این که دیگه نمیخوان لایف استایلی رو که جمهوری اسلامی براشون طراحی کرده رو داشته باشن، این یقینه. وقتی به یقین میرسه یه نفر دیگه با تهدید و ارعاب و چیز دیگه این آدم بر نمیگرده از حرفش و اتفاقا خیابون رو اینا نشون آدم ها دادن که آقا برید تو خیابون حقتون رو مطالبه بکنید و ارتش میبینیم شما رو که کاری نکردید زمانی که این انتقاد رو باید به ارتش بکنید، زمانی که این ملت بهتون تبدیل شدید به یک نیروی تزیینی که فقط جلوی عظمای ولایت برید رژه برید و چی. شما باید میکردید و نکردید. شما باید میکردید، ارتش باید پشت این ملت بی‌دفاعتون در میمدید. دفاع از ملت، شما ارتش ایرانید، مثل این عزیزانی نیستید که توی تایتلشون نوشته سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، اسمی از ایران نیست. شما ارتش ایرانید و باید از ملتتون حمایت میکردید و نکردین. این ننگ تاریخی بر شما خواهد ماند. بخش کوتاهی از مصاحبه اختصاصی با حمید فرخ‌نژاد، هنرپیشه معروف ایرانی بود. این مصاحبه فردا یعنی چهارشنبه ساعت 2:30 بعد از ظهر و همینطور 7:30 شب به وقت تهران از ایران اینترنشنال پخش میشه، از دستش ندید. رئیس شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد اعضای کمیته حقیقتیاب درباره کشتار و سرکوب معترضان رو تعیین کرد. ریاست این کمیته رو سارا حسین از بنگلادش به عهده داره، شاهین سردارعلی از پاکستان و ویویونا کریستوویچ از آرژانتین هم از دیگر اعضای این کمیته هستند. شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد این هیئت حقیقتیاب رو برای بررسی وضعیت حقوق بشر در ایران و سرکوب‌های مرگبار جمهوری اسلامی از 25 شهریور 1401 به بعد تشکیل داده. محمود امیری مقدم مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو با ماست. آقای امیری مقدم، چقدر امیدوارید به این کمیته که بتونن گزارششون رو که اگر اشتباه نکنن باید زیر 1 سال تهیه بکنن، به سلامت تهیه بکنن و به شورای حقوق بشر بدن؟ درود بر شما. ببینید خب کلا تعیین یک کمیته حقیقتیاب توسط شورای حقوق بشر سازمان ملل یک اقدام تاریخی بود، یعنی که فراتر از تمامی گام‌هایی که در این سالها برداشتند تعیین این هیئت بود و من فکر می‌کنم که خب در حال حاضر این 3 نفر رو تعیین کردن. در واقع این 3 زن نمادهای بیرونی این کمیته هستند و هم اینها تعریف میکنند این مأموریت رو، چون مأموریت به طور کلی میگه که یک هیئت حقیقتیاب در مورد نقض حقوق بشر در دوران پس از مهسا و در این حال شناسایی ناقضین حقوق بشر. این هیئت، این 3 نفر
اینا تعیین میکنند که حالا میخوان با این اطلاعات چه کنند. آیا مثلا اسامی ناقضین حقوق بشر رو میخوان منتشر کنند، میخوان ارجاع بدن به یک دیوان کیفری؟ به همین دلیل خیلی مهم هست که در واقع نقش مهمی رو ایفا میکنن. اینکه دسترسی مستقیم ندارن به ایران چقدر کارشون رو دشوار میکنه؟ خب اینا هیچ وقت در واقع هیچ که انتظار نداشت که جمهوری اسلامی باشون همکاری کنه، چون که میدونن که اگه جمهوری اسلامی با یک کمیته حقیقتیاب همکاری کنه ابعاد بسیار بزرگتری از جنایاتش مشخص میشه. ولی خب راههای مختلف دارن. ببینید این کمیته در واقع 18 نفر رو شامل میشه، علاوه بر این 3 نفر، یعنی در واقع 15 نفر دیگه که 6 نفر پژوهشگر خیلی با تجربه هستند. اینها میتونند همکاری کنند با نهادهای حقوق بشری، میتونند به طور مستقیم با شاهدان صحبت کنند و وقتی که کلیت این کمیته مشخص شد که اعضاش چه کسانی هستند و شروع به کار کرد، فکر میکنم که اطلاعات کافی رو به مردم در واقع در اختیار مردم قرار میدن که بتونن کارشون رو به خوبی انجام بدن. چیزی که خیلی برای ما مهم هست اینه که این در واقع نتایجی رو که یا مستنداتی رو که این کمیته جمع آوری میکنه ادامه دار باشه تا اینکه به در واقع بتونه ارجاع کنه به یک دیوان کیفری و ناقضان حقوق بشر رو بتونن مثلا در کشورهای مختلف وقتی که به خارج از ایران سفر میکنند، اگه تا اون موقع جمهوری اسلامی وجود داشته باشه، اونا بتونن در اونجا محاکمه بشن بر اساس مستندات این کمیته. در مورد پیشینه و کارنامه خانم سارا حسین و دیگر اعضای این کمیته چه میدونیم؟ این خانم اینو در واقع خب هر 3 نفر تجربه دارن در ارتباط با دفاع از حقوق زنان. حالا در خانم سارا حسین که رئیس این کمیته هست، علاوه بر این تجربه داره در ارتباط با دیوانهای کیفری. ایشون در هیئت‌های حقیقتیاب دیگه فعالیت داشتند در ارتباط با هم مسئله فلسطین و اسرائیل و هم کره شمالی. خانم شاهین سردار علی در کارگروه سازمان ملل در ارتباط با دستگیری‌های خودسرانه حدود 6 سال فعالیت داشتند و در مورد ایران هم روی مثلا کیس‌های دستگیری‌های دوران جنبش سبز کار کردند. خانم ویویانا کریستویچ هم ایشون در واقع مدیر یک مرکز عدالت و حقوق بین‌الملل هست. تخصص ایشون حقوق بین‌الملل هست و من فکر می‌کنم که پیشینه‌های مثبتی دارند که میتونن استفاده کنند. ولی خب همونطور که میدونین هیچ کدوم از کسانی که جزو این هیئت هستند نباید ارتباطی با ایران داشته باشند. به همین دلیل خب باید از کشورهای دیگه باشند و میشه گفت که پیشینه همکاری نه با دولت ایران نه با گروه‌های ایرانی رو داشته باشند. ولی من فکر می‌کنم، من نظرم مثبت هست. من خوشحال هستم که گام اول برداشته شده. حالا در تا ماه فوریه و مارس احتمالاً کل ترکیب این هیئت مشخص میشه و شروع به کار میکنه و بعد از اون 1 سال بعد مأموریتش دوباره باید تمدید شه. یعنی باز هم شورای حقوق بشر باید رأی‌گیری کنن برای تمدید مأموریت، ولی تا اون موقع 2 تا گزارش ارائه میکنه. ممنونم از شما. محمود امیری مقدم، مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو. دیروز گفتگویی داشتم با مارتین دیدنهوفن، نماینده پارلمان آلمان، و از او درباره موج جدید اعدام‌ها در ایران و سیاست اروپا در این باره پرسیدم. من فکر می‌کنم بسیار مهمه که توجهات رو به اعتراضات در ایران، به ویژه به افرادی که در حال حاضر در زندان هستن، جلب کنیم. بله، اونا باید از مجازات اعدام بترسن. من از محمد براقنی حمایت سیاسی کردم. او یک معترض 19 سال است و بله، ما در مورد او و بسیاری دیگه که در حال حاضر در زندان هستن خیلی زیاد نگرانیم. من فکر می‌کنم کاری که میتونیم انجام بدیم اینه که کمپین‌هایی در رسانه‌های اجتماعی درست کنیم. همینطور نامه‌هایی به مقامات کشور خودمون و مقامات جمهوری اسلامی بنویسیم. مثلا من 2 بار به سفیر ایران نامه نوشتم.
در این دو نامه من اطلاعاتی در مورد افرادی که به اونها اهمیت میدم و درباره‌شون سوالهایی دارم مطالبه کردم. باید مراقب بود. باید از اونها بخوایم که جلوی این دیوونگی رو بگیرن. آیا از سفیر ایران یا سفارت ایران در آلمان پاسخی دریافت کردین؟ نه، ما هیچ پاسخی دریافت نکردیم. همین حالا که داریم صحبت می‌کنیم نمایندگان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی راهی تهرانن تا با مقامات جمهوری اسلامی چانه‌زنی بکنن در مورد فعالیت‌های هسته‌ای این کشور. می‌دونیم که مذاکرات احیای برجام هنوز کاملا لغو نشده، هرچند متوقف شده. فکر می‌کنید چه باید بکنه غرب در مورد بحث برجام و احتمال احیای اون؟ من فکر میکنم ما باید مذاکرات رو متوقف کنیم. باید علامت روشنی به رژیم جمهوری اسلامی بدیم. همه ما داریم میبینیم، همه ما از طریق رسانه‌های مختلف داریم میبینیم که چه اتفاقاتی از هفته‌ها قبل تا همین الان داره رخ میده. ما همه اینا رو داریم میبینیم. باید برای مقامات جمهوری اسلامی روشن کنیم که کشتن مردم قابل قبول نیست. گزارش‌های وجود داره که علیرغم همه این تحریم‌ها آلمان با ایران تجارت گسترده‌ای داشته در همین دوران تحریم‌ها. نظرتون چه است؟ فکر می‌کنید آیا آلمان باید به همین تجارت عادیش با جمهوری اسلامی ادامه بده؟ به نظرم ما مجبوریم تمام روابطی که داریم رو بررسی کنیم. باید ببینیم چنین وضعیتی که یک رژیم با مردم خودش داره قابل قبوله یا خیر. وضعیت خوبی نیست، اصلاً خوب نیست. بنابراین ما باید در مورد اون فکر کنیم. آیا طرفدار تحریم‌های بیشتری هستید از طرف اروپایی‌ها؟ بله، من فکر میکنم این گام درستیه. من فکر میکنم ما باید ارزیابی کنیم که آیا این روش درسته یا نه. اگر اون گام ها درست بودن باید اقدام بشه و فکر میکنم باید این کار رو انجام بدیم. میدونید که فراخوان‌های زیادی وجود داره برای فراخواندن سفرای غربی در ایران یا بستن سفارت‌های جمهوری اسلامی در پایتخت‌های اروپایی یا دست کم اخراج سفرای جمهوری اسلامی از این کشورها. آیا با این نظر شما موافقید یا مثل بعضی دیگر از سیاستمداران اروپایی فکر میکنید که این یک دریچه‌ای برای مذاکرات و چانه‌زنی با مقامات جمهوری اسلامی همچنان باز نگه می‌داره؟ مهمه که همیشه و در هر شرایطی با هم دیگه صحبت کنیم، اما من واقعا متخصصش نیستم که بگم سفارتخونه ها رو ببندیم یا نبندیم. اما فکر میکنم همیشه مهمه که با هم حرف بزنیم. اما به هر حال فکر میکنم باید با فشارهای بیشتری به مقامات جمهوری اسلامی ادامه بدیم و به اونها بگیم که این وضعیت قابل قبول نیست و ما کاری که اونها با مردمشون انجام میدن رو نخواهیم پذیرفت. گفتگویی بود با مارتین دیدنهوون، نماینده مجلس آلمان که دیروز ضبط شد، برای همین میبینید کراوات هم فرق داشت. کلادیا تینی، نماینده و عضو کمیته روابط خارجه کنگره آمریکا، به همراه 3 نماینده دیگه طرح لغو ویزای مقامات جمهوری اسلامی و خانواده‌هاشون رو به مجلس نمایندگان آمریکا معرفی کردند. در این طرح 2 حزبی گفته شده مقامات جمهوری اسلامی و اعضای خانواده اونها نباید اجازه ورود به آمریکا و دسترسی به همون آزادی‌هایی رو داشته باشند که شهروندان خود رو از اون ممنوع می‌کنن و اونها رو برای رسیدن به این آزادی‌ها سرکوب می‌کنن. بیل کاسدی، سناتور ایالت لوئیزیانا، هم گفته حکومتی که مردمش رو میکشه مشروعیتش رو از دست داده و جمهوری اسلامی نماینده مردم ایران نیست. دولت ایران مردم خودش رو میکشه. میتونم با زن جوونی شروع کنم که در زندان مورد آزار و اذیت قرار گرفت و کشته شد. حالا شاهد تیراندازی با سلاح‌های پرقدرت به سمت مردم هستیم. این نشون میده که جمهوری اسلامی دیگه مشروعیت نداره و اونها تحت فشارن. رژیمی که بعد از انقلاب جای شاه رو گرفته دیگه نماینده مردم ایران نیست. بخشایی از صحبت‌های سناتور کاسدی بود با همکارم آرش علایی که همین ساعتی پیش انجام شد. خود آرش علایی الان از کنگره آمریکا با ماست. آرش، میدونم با سناتورهای دیگر هم حرف زدی، چه میگفتن؟ روز شلوغی البته در سنای آمریکا تعداد زیادی از لوایح، مخصوصا قانون بودجه‌ای که دموکرات‌ها و جمهوری‌خواها با هم به شدت مشکل دارن قرار بود تصویب برسه. موفق شدم که با چند تا از سناتورها صحبت کنم. در حالی که وارد می‌شدم به صحن سنا، شما صحبت‌های سناتور کاسدی رو شنیدید از ایشون در مورد آخرین ویدیویی که از پرزیدنت بایدن منتشر شده بود در کالیفرنیا. هم پرسیدم خانومی که به نظر میاد ایرانی هستن و از ایشون می‌خوان که از آقای بایدن می‌خواد که اعلام
مرگ برجام را بکنه. آقای بایدن میگوید که برجام مرده است ولی ایالات متحده نمیتونه اون رو اعلام کنه. از سناتور کسیدی پرسیدم منظور این حرف آقای بایدن چیست. ایشون گفت نمیتونه بگه که تو مغز آقای بایدن چه میگذره، ولی گفت به نظر ایشون باید ایالات متحده هر گونه مذاکره مستقیم رو با غیر مستقیم با جمهوری اسلامی قطع کنه. غیر از اون هم سناتورهای دیگه مثل سناتور مایک راونز از حزب جمهوری‌خواه ایشون هم گفتن مشروعیت نظام جمهوری اسلامی پایین اومده. وقتی ازشون پرسیدم راجع به تعداد زیاد احکام اعدام گفت ایشون به من گفت شوکه نشده از این قضیه، به خاطر که جمهوری اسلامی یک نظام دژخیم هست، در واقع علیه مردم خودش فعالیت میکنه و اگر هم قرار است که از سرنگون بشه باید برای اون هزینه پرداخت بشه و این اعدام ها بخش از اون هزینه هست. از سناتور میت رامنی پرسیدم، ایشون هم راجع به همین داستان صحبت کرد، گفت مشروعیت نظام از بین رفته، گفت در کنار مردم ایران میسته و تعجب نمیکنه از خشونت بسیار زیاد نظام. و بعد هم شاید یکی از کامل‌ترین مصاحبه‌ای که امروز انجام دادم با سناتور مارکو روبیو بود از ایالت فلوریدا، درباره مسائل مختلفی ازش صحبت کردم در مورد ایران، اما بخشی از اون در مورد اعدام‌ها و خیزش انقلابی مردم ایران بود. گوش کنید با هم ببینیم سناتور مارکو روبیو به من چه گفت. رژیم در تهران از سوی معترضان که رفتاری مسالمت‌آمیز دارند احساس خطر می‌کند. این یک رژیم آخوندی است. من فکر می‌کنم آنچه که جالب‌ترین چیز برای دیدن است اختلافات روحانیون است. اگرچه من هیچ کس را در آنجا میانه رو نمی‌نامم، اما تعداد فزاینده‌ای از صداهای برجسته روحانیون شیعه شنیده می‌شود که شروع به بیان این باور کردند که جامعه ایران باید بازتر و شفافتر باشد و مردم حق ابراز نظر داشته باشند. خواهیم دید که آیا این روند ادامه دارد یا خیر. بخش دیگر از گفتگویی که دیگر از سناتورها بود با همکارم آرش علایی، مارکو روبیو سناتور ایالت فلوریدا. دوباره آرش علایی از کنگره با ما. آرش، برگردیم به همین بحث لایحه دو حزبی برای لغو ویزای روادید مقامات ایرانی. گمان می‌کنم کار آسانی نیست، چون احتمالاً بعضی اونها گرین کارت دارن، احتمالاً بعضیشون اصلا تابعیت آمریکا دارن. اینکه چطوری اینها رو غربال بکنن، پیدا بکنن و بعد آیا موفقیت آمیز بتونن ویزاشون رو لغو بکنن، در گفتن آسانه، اما میدونم که در عمل کار پیچیده‌ایه. ببین خانم کلادیا تنی که اسمش آوردید، ایشون نماینده جمهوری‌خواه از ایالت نیویورک از حزب جمهوری‌خواه، همونجور که گفتم ایشون بارها سعی کرده بود که طرح‌های مشابهی رو از دوره دولت ترامپ بیاره به صحن مجلس نمایندگان. آخرین اونها روز 16 سپتامبر بود، درست پس از خیزش انقلابی مردم ایران. یک طرح مشابهی رو آورد اون موقع، ولی فقط امضای جمهوری‌خواهان داشت در اون زیر. دموکرات‌ها از سرش حمایت نکردن، نتونست بیارتش به صحنه علنی برای شور و رأی‌گیری. الان به نظر میاد از اون موقع تا حالا خانم کلادیا تنی موفق شده که امضای بعضی از دموکرات‌ها رو هم زیر این طرح بیاره. این طرح جدیدی که به اسم لایحه رژیم یا لایحه سلب ورود ملاها و نزدیکان اونها به امریکا نام خواهد داشت. حداقل الان می‌دونیم دو نماینده دموکرات، آقای جاش گاتایمر و آقای جو ویلسون، ازش حمایت کردن. جاش گاتایمر گفتش که جمهوری اسلامی این فرصت‌ها و فرصت‌های کاری و فرصت‌های تحصیلی رو از مردم خودش میدزده، بعد بچه‌های خودشون رو میفرستن اینجا که بخوان تحصیل بکنن. و آقای جو ویلسون هم گفتش که جمهوری اسلامی میلیاردها دلار از مردم خودش میدزده برای که به گروه‌های مثل حماس و جهاد اسلامی کمک بکنه. و ایشون گفتش که افتخار میکنه که اسمش رو بذاره زیر همچین طرحی که جلوی ورود مقامات نظام رو بگیره. اما همونجور که شما گفتیم، ما قبلا هم گزارش‌های شنیده بودیم در مورد حداقل اردشیر لاریجانی که پسر علی لاریجانی هست، اینجا در ایالات متحده پزشکی میخوند، و عیسی اشراقی که ایشون هم فرزند معصوم ابتکار بود، کسی که به عنوان سخنگوی دانشجویان پیرو خط امام در جریان گروگانگیری سفارت آمریکا حضور بسیار پررنگی داشت و اینها در آمریکا بودن و اینها در آمریکا تحصیل می‌کردن. مشکل این است که در قانون آمریکا شما نمیتونید گناه پدر یا مادر رو به گردن فرزند بیاندازید. اما آن چیزی که مسلم هست این است که این طرح اگر تصویب بشه وزارت
وزارت خارجه آمریکا رو تحت فشار خواهد گذاشت برای که بخواد این ویزاها رو بازبینی کنه و اگر جایی به در واقع شک وجود داشته باشه که بعضی از فرزندان این مقامات به طور مستقیم یا غیر مستقیم از خیزش انقلابی مردم ایران در واقع حمایت نکردن یا کمک کردن به سرکوب معترضین یا جایی حمایت کردن از افرادی که این سرکوب‌ها رو انجام دادن، اون وقت راه باز خواهد شد برای اینکه بتونن ویزای اونها رو سلب کنن، حتی گرین کارتشون رو ممکن ازشون بگیرن و اونها رو از امریکا اخراج کنند. ممنونم از دارش علایی، همکارم از کنگره آمریکا. مراسم سوگواری آیدا رستمی، پزشک جوانی که در جریان اعتراضات سراسری جان باخت، صحنه شعارگویی معترضان شد. ماموران برای پراکنده کردن جمعیت گاز اشک‌آور پرتاب کردند. آیدا پزشکی بود که به معترضان آسیب دیده در منزلشون امداد رسانی می‌کرد و بر اساس شواهد موجود به دست نیروهای حکومتی کشته شده. امروز همینطور دومین روز برگزاری تجمع اعتراضی کادر درمانی بیمارستان رسول اکرم تهران بود. اونها در این تجمع خواستار حمایت اساتید دانشگاه و همینطور سازمان نظام پزشکی شدند. یک دانشجوی معترض دانشگاه بوعلی همدان هم در حضور بهادری جهرومی سخنگوی دولت با انتقاد از نظام ولایی میگه که اونها دم از علی میزنن اما طناب دار به گردن جوانها میندازن. خانواده‌های داغ‌دیده این روزها از جمله آقای شکاری و آقای رهنورد علاوه بر تجمع یا برگزاری مراسم یادبود، هنوز هم شیوه‌های دیگر اعتراضی مثل شعارنویسی در شماری از نقاط ایران ادامه داره. همکارم ماهرخ غلامحسین‌پور اینجا در استودیو با ماست. ماهرخ، اول یکم بیشتر به ما در مورد آیدا رستمی بگو. چه جزئیات بیشتری در مورد کشته شدن او الان به دست ما رسیده و در مورد مراسم سوگواریش هم بگو. فرداد، امروز در شبستان امامزاده عبدالله جمعیت زیادی جمع شده بودند و به رغم حضور پرشمار نیروهای امنیتی و شلیک گاز اشک‌آور همونطور که خودت گفتی محل رو ترک نکردن. یکی از وابستگان و نزدیکان به آیدا رستمی که عضو خانواده ایشون هست
به من یه سری اطلاعاتی امروز داد. گفت سنگ قبری آماده کرده بودن برای نصب روی قبر با تصویری از آیدا و امروز بردن که نصب کنن، اما نیروهای امنیتی اجازه ندادن و سنگ قبر رو برگردوندن به دلیل اونچه که محتوای نوشته شده روی سنگ قبر گفته شده. همچنین میدونیم چی نوشته بودن؟ نه، ولی من میدونم که حاوی عکسش هم بوده. به هر حال احتمالاً شاید خواستن تصویر بدون حجابش رو بزنن. من برداشتم این، البته اطلاعاتی در این مورد، جزئیاتی در این مورد به من نداد، ولی برداشت شخصی این هست که احتمالاً خواستن تصویرش رو بزنن و اونها اجازه ندادن، سنگ قبر رو از میانه راه برگردوندن. و همچنین میدونید که بخشی از جامعه بهداشت سلامت و درمان اعلام کرده بودند که در اعتراض به مرگ قتل مبهم آیدا رستمی 28 تا 30 تحسن برگزار می کنند، کما اینکه امروز دیدیم در بیمارستان رسول اکرم هم به دلیل همون وضعیت مسائل صنفی و معیشتی و همچنین در کنارش به دلیل ابهام در مرگ آیدا رستمی مردم در واقع کادر درمان تجمع کرده بودن اونجا. این فرد وابسته به آیدا به من توضیح داد در مورد شخصیت آیدا. گفت که آیدا به رغم اینکه بسیار دختر آرامی بود، اما نسبت به مسائل پیرامون خودش و اتفاقات اجتماعی به هیچ وجه بی تفاوت نبود. یعنی از رنج مردم واقعا رنج می برد. کما اینکه به من گفت که جز اولین گروه‌های داوطلبی بود که در زمان زلزله کرمانشاه و سرپل ذهاب به عنوان پزشک داوطلب راهی منطقه شده بود برای مداوای مردم. و به من گفت که درست یک روز قبل از مفقود شدن آیدا برای معاینه یک بیماری که مجروح شده بود در جریان اعتراضات مراجعه کرده بود تو شهرک اکباتان و حتی از هزینه شخصیش مراجعه کرده بود به داروخانه شبانه روزی برای گرفتن دارو برای درمان این فرد. معمولا حتی تو شرایط جنگی هم وقتی دولت‌ها با هم درگیر هستن به پزشکان و کسانی که دارن کار امدادی میکنن دیگه کار ندارن. فرداد فشار بسیار زیادی بر جامعه پزشکی هست، بر خانواده این افراد از دست رفته هست. آیدا پدرش رو از دست داده بود شاید حدود 20 سال پیش و تمام این مدت با مادرش زندگی می‌کرده. موقعی که تلفن میزنن از کلانتری به مادرش هست، کلانتری اکباتان، که به پیکر فرزندت رو تحویل بگیر و به هر حال اعضای خانواده میرن مراجعه میکنن و متوجه میشن که پیکرش نرمال نیست، یعنی پیکر وضعیت یک فرد تصادف کرده رو نداره، چشم چپش تخلیه شده، بعد از تخلیه بخیه خورده. اینا متوجه میشن که خب علت مرگ فرزندشون اون مورد ادعای جمهوری اسلامی نیست. پیکر رو تحویل میگیرن میبرن گرگان، اونجا به خاک میسپارن. درست از بعد از روز به خاک سپاری تا الان به شدت تحت فشار هستند برای اعتراف اجباری در مورد پذیرش علت مرگی که جمهوری اسلامی میخواد بهشون اعمال بکنه. این علت مرگ رو 2 مدل مطرح کردن، متاسفانه هماهنگی هم که وجود نداره. یعنی دو درخواست کردن. یکی این که گفتن که شما علت مرگ رو باید سقوط از بلندی از پل عابر پیاده اعلام بکنید. مدعی شدن که فردی که آیدا رو دوست می داشته اون رو از بالای پل عابر هوایی پرت کرده پایین و در بعد ورود به این موضوع زمانی که با خانواده تماس گرفتن علت مرگش رو تصادف اعلام کردن. دارن خانواده رو تحت فشار میذارن که بیان اعتراف بکنن که این علت مرگ ها رو بپذیرن. کما که خودت هم میدونی ما در جریان مهسا امینی شاهد فشار خیلی زیادی بر خانواده مهسا بودیم برای اینکه بگن که بیماری زمینه‌ای داشت. یا در جریان نیکا شاکرمی حتی من دیدم دیگه، به هر حال دیدیم بعضی از اعضای خانواده اومدن اعتراف کردن، یعنی گفتن که خودکشی کرده. همچنین فشار بر کادر پزشکی کم نیست، حالا علاوه بر خانواده ها، یعنی اینکه خیلی فشار میارن. شما الان جریان دکتر قره حسنلو رو میدونید و صدور حکم اعدامی که به شدت جامعه رو ملتهب و نگران کرده که آیا واقعا این حکم قرار اجرا بشه یا نه. پیش از این هم مسبوقه به سابقه بوده جریان رامین پور اندرجانی که توی کهریزک اون اتفاقات براش افتاد، چون مستقیما معترضان رو درمان کرده بود و حاضر نشده بود امضا بکنه که اینها به اصطلاح زخمی نبودن، شکنجه نشدن، تحت خشونت نبودن. بعد علت مرگی که برای رامین اعلام کردن هم گفتن خودکشی کرده،
هم گفتن که احتمالاً تصادف کرده یا گفتن سکته کرده. ما با یک عالمه دستگاه امنیتی موازی سر و کار داریم که با هم هماهنگ حتی داستانشون هم یکی نیست. بله، داستانشون هم یکی نیست. ممنونم از تو ماهرخ غلامحسین‌پور، همکارم اینجا در استودیو. فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران رسانه‌ها و روزنامه‌نگارانی که اعتراضات سراسری رو در ایران پوشش میدن تهدید کرده. اسماعیل قائنی گفته تمام اقدامات دشمن توسط ما ثبت شده و همه اونها بدون استثنا ضربه خواهند خورد. هر کسی به گفته او اگر حتی یک روز کار رسانه‌ای علیه جمهوری اسلامی کرده باشه ضربش رو خواهد خورد و روزی میرسه که اونها میبینن هیچ چیز براشون باقی نمونده. همزمان گفته میشه کمیسیون حقوقی و قضایی مجلس شورای اسلامی به دنبال تصویب نهایی طرحی به نام پیگیری حقوقی و قضایی اخبار کذب در فضای مجازی. در صورت تصویب نهایی این طرح بعد از این منتشر کنندگان خبرهای دارای تبعات سوء اجتماعی در فضای مجازی و رسانه‌ها تحت پیگرد قضایی قرار میگیرند. خبرگزاری تسنیم وابسته به سپاه پاسداران هدف این طرح رو مقابله با اعتراضات سراسری و کنترل بیشتر اوضاع در ایران خونده. همکارم کیان امانی از استودیو دیگر ما در واشنگتن با ماست. کیان، مشخصه دیگه پیامش متوجه ما هست و روزنامه‌نگاران دیگری که در ایران و سراسر جهان دارن کار میکنن. فرداد، این سخنان رو تسنیم به نقل از محمد تقی نقدعلی، نماینده‌ای که عضو کمیسیون حقوقی و قضایی مجلس نقل کرده. اما باید بدونیم که این تهدید چند تا زاویه داره. اونا گفتن کسانی که اخبار کذب رو منتشر میکنن یا دخالت دارن در انتشارش رو محاکمه میکنیم، تحت تعقیب قرار میدیم. اما حتی گفتن کسانی که یک خبر دیگری رو که حتی منبع دیگری رو داره اگر بخواد بزرگ نمایی بکنه با انتشار اون خبر یا بخواد چیزی بهش اضافه بکنه و منتشرش بکنه، اونها رو هم تهدید کردن که تحت پیگرد قرار میدن. الان ما میدونیم که ایران بعد از چین و میانمار در حال حاضر دومین زندان روزنامه‌نگارها هستش. حالا با این تهدیدهایی که به قول تو ما رو هم شامل میشه خارج از ایران، به نظر میاد که تهدیدهای در واقع روزنامه‌نگارها و رسانه‌ها خیلی داره جدی‌تر میشه، هم در داخل هم در بیرون ایران. اما به اون بخش از گفته‌های اسماعیل قائنی که اشاره کردی اجازه بده بپردازم. من سخنان اسماعیل قائنی رو بارها در جاهای مختلف گوش کردم، حتی بخشیش از تلویزیون جمهوری اسلامی پخش شد، در سیمای جمهوری اسلامی یک بخش جالبی در تلویزیون پخش شد، اما در رسانه‌های دولتی اون رو کاملا زدن کنار، اصلا به اون نپرداختن. و اسماعیل قائنی گفته بود که در تمام خیابون ولیعصر امکان نداره شما راه بری و زن، بذار جمله کاملش رو بخونم، گفته که در تمام خیابان ولیعصر اگر راه برید یک زن با شرف رو نمیبینید که غیر محجبه باشه. این در حالیه که ما میدونیم طی 2 هفته گذشته نظرسنجی انجام شده، حداقل 80% زنای تهرانی بدون حجاب در خیابان‌های تهران حاضر بودند و او 80% از زنان تهرانی رو بی‌شرف خطاب کرده. اما او فقط زنان تهرانی رو مورد خطاب قرار نداده. در این حرفایی که امروز زده بیش از 20 بار از الفاظ زشت، الفاظی که من نمیتونم استفاده کنم اینجا استفاده کرده، از زن هرزه بگیر تا سگ ولگرد، همه رو مورد خطاب قرار داده. روزنامه‌نگار رو بگیر، آمریکا، اسرائیل، عربستان، کشورهای منطقه. به نظر میاد که اسماعیل قائنی خیلی عصبانی هست این روزها و اونجور که تسنیم هم نوشته دلیل تمام این عصبانیت‌ها اعتراض‌های سراسری است که در ایران در جریان بوده طی 3 ماه گذشته. اگر کسی ندونه واقعا این حرفا رو بشنوه، مخصوصا اون تیکه‌ای که تهدید میکنه همه رسانه‌هایی که علیه جمهوری اسلامی حرف زدن هزینه خواهند داد و سرکوب خواهند شد و ضربه خواهند دید، ممکنه نفر فکر بکنه که واقعا بخشی از یک فیلم کمدی مثل فیلم دیکتاتور هست. یعنی حتی با استانداردهای جمهوری اسلامی هم که تلاش میکردن نشون بدن یک حکومت عادی هستن، غریب این حرفا. بله، ولی باید بدونیم که کمدی ترسناک هم میتونه باشه. اگه در نظر داشته باشیم که طی 1 سال گذشته 10 بار، بیش از 10 بار در بریتانیا، در همین آمریکا، در نیویورک، در شهرهای مختلف سعی کردن نیروی قدس سپاه و فرستادگانشون یا افرادشون سعی کردن به روزنامه‌نگارها آسیب بزنن، در طرح ربایششون یا ترورشون داشتن اونا کار میکردن که تا به حال به سرانجام نرسیده. باید اما این تهدیدها رو جدی هم گرفت، هرچند که نشان از عصبانیتشون داره، اما به نظر میاد که باید این تهدیدها رو جدی هم گرفت.
به درستی اشاره میکنی که باید جدی گرفت، چون همین الان هم که من و تو داریم صحبت میکنیم هستن روزنامه‌نگارانی که در داخل ایران بازداشتن، تهدید میشن. البته این تهدیدها شامل روزنامه‌نگاران طبیعتاً فارسی زبان در خارج از ایران هم میشن و در داخل ایران دست حکومت به اونها میرسه و خیلی اوقات حبس‌های طولانی میکشن. بله کاملا درسته. الان همونطور که گفتم ایران بعد از اینکه حالا سومین زندان بزرگ روزنامه نگاران که هست، هیچ به نظر میاد الان سازمان‌های حقوق بشری باید یک شاخه جدیدی رو هم باز کنن، هنرمندان زندانی رو هم بهش اضافه بکنن. بیش از 60 نفر از اهالی سینما، حالا بقیه هنرمندا رو کاری نداریم، فقط اهالی سینما طی 3 ماه گذشته بیش از 60 نفرشون بازداشت شدن. امروز رسول ملاقلی پور گفته بود که بیش از 13 نفرشون در بازداشت هستن. حالا با توجه به بازداشت ترانه علی دوستی و افراد دیگه به نظر میاد که دامنه این بازداشت‌ها با توجه به این تهدیدهایی که هنرمندا رو، اهالی رسانه رو، روزنامه‌نگارا رو میکنن، به نظر میاد که دامنه این بازداشت‌ها گسترده‌تر هم خواهد بود در هفته‌های آینده. ممنونم از تو همکارم کیان امانی از استودیو دیگر ما همینجا در واشنگتن. در ادامه اعمال محدودیت‌ها بر زنان افغانستان، کابینه طالبان دستور ممنوعیت تحصیل دختران رو در دانشگاه افغانستان صادر کرده. وزارت تحصیلات عالی طالبان در ابلاغیه‌ای به دانشگاه‌های دولتی و خصوصی افغانستان از اونها خواسته به دستور عمل کرده و از اجرای شدن مصوبه گزارش بدن. شهروندان افغانستان به صورت گسترده به این دستور طالبان واکنش نشون دادن و اون رو آپارتاید جنسیتی خوندن. پیش از این هم طالبان ممنوعیت آموزش دختران رو در مقاطع راهنمایی و دبیرستان مدارس، سفر بدون همراهی محرم، حضور در حمام‌های عمومی، پارک‌های تفریحی و سالن‌های ورزشی و بسیاری از محدودیت‌های دیگر تصویب و اجرا کرده بودند. همکارم خادم کریمی اینجا در استودیو با ماست. خادم، پیش از هر چیز جزئیات این ماجرا چیه؟ می‌دونیم که طالبان گام به گام بسیاری از آزادی‌های مدنی زنان رو گرفته. در این مورد خاص دقیقاً چه اتفاقی افتاده؟ فرداد روز بسیار تاریکی برای افغانستان بود. میتونم مقایسه کنم این اتفاق را با روزی که کابل سقوط کرد. پیش از اینکه به جزئیات اشاره کنم، همین لحظه ساعت از نیمه شب در افغانستان گذشته، اما تقریبا همه کسایی که در افغانستان حساب‌های کاربری دارند در شبکه‌های اجتماعی، استیصال و درماندگی و احساس نفرت و انزجارشان میریزند در شبکه‌های اجتماعی. واکنش‌ها بسیار شدیده و بسیار تنده. ما دوستایی دارم که این لحظه در افغانستان هستند و دانشگاه درس میخوانند. بعضی اینا نوشتن که ما داشتیم آخرین امتحانات خود میگذراندیم و شاید فقط چند روز مانده به فراغت ما این تصمیم اعلام شده. واقعیتش اینه که این تصمیم چندان هم ناگهانی نبود. از حدودی 1 ماه پیش برخی از روزنامه‌نگارا در افغانستان خبرش کار کردند که احتمالاً طالبان به سمت تعطیل کردن کامل دانشگاه‌های افغانستان برای دخترها پیش میرن. فیصله مشخص نیست چه زمان صادر شده، اما ابلاغیه‌ای که به وزارت به دانشگاه‌های افغانستان صادر شده امروز بوده، 29 قوس یا 29 آذر. به نظر میرسد طالبان خودشان هم زیاد مطمئن نیستن از صدور این تصمیم، یا حداقل اجماع نظر ندارن یا از تبعاتشان میترسن، به خاطری که ما تعقیب کردم هیچ یک از سخنگویان طالبان برخلاف دیگر مصوباتی که میکنن پوشش خبری ندادن در حداقل در حساب‌هایشان در صفحات مجازی و صرفاً به برخی از رسانه‌ها اعلام کردن و تایید کردن و او هم به صورت خصوصی. پیش از این هم یعنی به نظر میرسه که آخرین محدودیت‌ها داره سر زنای افغانستان اعمال میشه. زنای افغانستان قبلا حق تحصیلشان از صنف 6 به بالای دوره متوسطه و لیسه در افغانستان، متوسطه و لیسه میگه، در ایران راهنمایی و دبیرستان میگه، ممنوع شدن از حضور در پارک ها، ممنوع شدن از حضور در سالن های ورزشی، ممنوع شدن از سفر بدون همراهی محرم شرعی، ممنوع شدن. یعنی عملا مشخص میشه که دارن زنا را از فضاهای عمومی حذف میکنن. از بسیار از ادارات دولتی و حتی خصوصی زنان افغانستان ممنوع شدن که کار کنند.
باور نکردنیه. ما دائم در مورد مصائب زنان ایران اینجا در ایران اینترنشنال به خصوص حرف میزنیم، ولی بعد از اون تاریک‌تر می‌بینیم اتفاقاتی که در افغانستان میفته و بسیاری گلایه میکنن از واکنش‌های کم جامعه جهانی در این مورد. خاص آیا واکنشی بوده؟ چه میگن دیگران در بیرون از افغانستان؟ جدا از واکنشی که شهروندان افغانستان داشته، تا کنون سفارت آلمان یک واکنشی نسبت میشه گفت ملایمی داشته. گفته ناراحت هستیم، دیدبان حقوق بشر این تصمیم را شرم‌آور خوانده. به همین ترتیب وزارت دولتی بریتانیا در امور آسیای جنوبی و آفریقا و خاورمیانه گفته که تصمیم طالبان امنیت و اقتصاد افغانستان شکننده میکنه. واکنش ها دست کم تا کنون چندان گسترده نیست، اما جالب است که برخی از اعضای طالبان به این تصمیم واکنش نشان داده، از جمله نظر محمد مطمئن رئیس کمیته المپیک طالبان در دولت طالبان گفته که این تصمیم فاصله میان مردم و طالبان رو بیشتر میکنه و افزایش فاصله میان مردم و طالبان با جنگ ختم میشه و در جنگ مردم برنده است. این نظر محمد مطمئن از اعضای طالبان است که در حکومت پیشینی گروه هم فعال بوده. بعد از او هم حتی در دوره‌ای که طالبان علیه ناتو و حکومت تحت حمایتشان در افغانستان می جنگیدند، بین این دو گروه، یعنی بین حکومت افغانستان و طالبان در رفت و آمد بود، چهره نسبتاً ملایم‌تری است. این نشان میده که یک نوع دودستگی عمیق بین طالبان در این خصوص وجود داره. حلقه ای از طالبان که در واقع بیشتر فتوا دهندگان اوناست، اینا و یک تعدادشون در کابینه هم حضور داره، به شدت از این طرح حمایت میکنن. ما یک حلقه عمدتاً جوانترها مثل وزیر خارجه طالبان یا وزیر داخلی طالبان، به همین ترتیب یک تعداد از چهره‌های جوانترشون مخالف گرایش بسیار سختگیرانه طالبان در خصوص زنای افغانستان هستند. دیده شد چی میشه. ممنونم از تو. همکارم خادم کریمی اینجا در استودیو با ما. و اما اینجا در پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی یک هنرمند ایرانی تصویر مهسا امینی رو بر دیواره‌های یک ساختمان نقاشی کرده. این اولین باره که دیوار نگاره‌ای به عنوان نماد جنبش زن، زندگی، آزادی در پایتخت ایالات متحده آمریکا به تصویر در میاد. همکارم گلاره هان از روبروی این دیوار نگاره با ماست. گلاره، ماجرا از چه قراره؟ فرداد، اینجا در پایتخت آمریکا در شمال غربی واشنگتن دی سی هستم، جایی که بعضی از مهمترین بناهای تاریخی و نمادهای سیاسی آمریکا وجود دارند. امروز اما تصویر مهسا امینی بر روی یکی از دیوارهای این شهر نقش بسته. هنرمندی که این تصویر رو نقاشی کرده با نام هنری دجاوان این تصویر رو طراحی کرده و به 9 زبان مختلف شعار زن، زندگی، آزادی رو بر روی این دیوار نوشته. امشب هم قرار تجمعی از ایرانیان در اینجا جمع بشن، جمعی از ایرانیان و در یادبود جانباختگان اعتراضات جاری انقلابی در ایران و به یاد اونها شمع روشن بکنن. خب میدونیم که در هفته‌های اخیر در واشنگتن دی سی اعتراضات، شنبه‌های اعتراضی با حضور تعداد زیادی از ایرانیان برگزار می‌شده. فکر می‌کنم 13 هفته بوده حداقل این اعتراضات. برگزار کننده این اعتراضات و همینطور هماهنگ کننده ترسیم این دیواره آقای سیامک آرام هست که به ما پیوسته. آقای آرام، 13 هفته از شنبه‌های اعتراضی در حمایت از ایرانیان داخل ایران گذشت. برنامه آینده شما چیه؟ وقتی که فاجعه اوکراین اتفاق افتاد، در همین واشنگتن دی سی در سطوح مختلف دولتی و حکومتی به اشکال مختلفی حمایتشون رو از مردم اوکراین نشون دادن، از شهرداری واشنگتن دی سی تا کاخ سفید و کنگره. وقتی این انقلاب به زن، زندگی، آزادی در ایران شروع شد، تا امروز واکنش جدی و همراهی جدی حتی به صورت نمادین در سطوح مختلف در شهر واشنگتن دی سی اتفاق نیفتاد.
این طرحی که الان اینجا وجود داره به همت خانواده بزرگ ایرانیان منطقه واشنگتن دی سی، چه این محل رو یک هموطن ایرانی در اختیار ما قرار داده، چه نقاشش و هنرمندی که این طرح رو اهدا کردن هم یک هموطن ایرانی بودن. ما همچنان به این اعتراضاتمون در منطقه واشنگتن دی سی ادامه میدیم به اشکال مختلف. در هفته 14 و 15 امشب همونطور که شما اشاره کردین یک در واقع یادمانی رو برای جانباختگان داریم و فردا جلوی دفتر شهردار و رئیس شورای شهر واشنگتن دی سی از صبح تا عصر در واقع تحسنی رو داریم که به این سکوت طولانیشون اعتراض بکنیم. گروه‌های مختلف دیگه هم برنامه‌های مختلفی رو در منطقه واشنگتن دی سی دارن. در ویرجینیا ما پرفورمنس اعتراضی رو این هفته جمعه برگزار خواهیم کرد. شنبه گروه دیگه‌ای در واقع رالی کارناوال ماشین به صورت اعتراضی در منطقه واشنگتن دی سی حرکت خواهند کرد. ادامه داره. همینطور که در اخبار همه دیدن، همونطور که در ایران اعتراضات ادامه داره، ما هم در واشنگتن دی سی در حمایت و انعکاس صدای ایرانیان در اعتراض به سرکوب خونین و قتل‌های حکومتی به انواع و اقسام مختلف صدای مردم در داخل ایران خواهیم بود. ممنونم از شما. خب فرداد ما سعی می‌کنیم این در واقع همایش‌ها و تجمعات رو تا جایی که می‌تونیم پوشش بدیم. برمیگردم به تو. ممنونم از تو. همکارم گلاره هان از مرکز واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا. یک روز بعد از بررسی پایبندی جمهوری اسلامی به قطعنامه 2231 در شورای امنیت سازمان ملل، وزیر خارجه جمهوری اسلامی با جوزف بورل مسئول سیاست خارجه اتحادیه اروپا در اردن دیدار کرده. بورل در این دیدار از جمهوری اسلامی خواسته تا فروش پهپاد به روسیه و سرکوب معترضان را متوقف کنه. رابرت ملی هم از نابودی امید جمعی به احیای برجام گفته. در همین حال ویدئوی قدیمی از رئیس جمهوری آمریکا منتشر شده که در اون برجام رو مرده مینامه، مرگی که آمریکا هنوز آماده اعلام اون اما نیست. کلیپی از جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا بود که یک شهروند ایرانی تبار از او در مورد سرنوشت برجام میپرسه و اینکه آیا برجام مرده، که رئیس جمهوری آمریکا میگه مرده ولی هنوز نمیخوایم اعلام بکنیم. چیزی که سمیرا قرایی به ما پیوستن. سمیرا، چیزی که به نظر رئیس جمهوری آمریکا خیلی ازش مطلع نبود این بود که یک دوربین داره ازش همین رو فیلم میگیره. دقیقاً. البته ویدیو قدیمی هست ولی از اهمیت و ارزش خبریش کم نمیکنه. اگر که همین الان وبسایت‌های خارجی، نشریات و رسانه‌های مختلف آمریکایی رو نگاه بکنید، همگی به این ویدیو پرداختن. ویدیویی که فکر می‌کنم خانم سعودی فراخنی اگر اشتباه نکنم از فعالان سیاسی کالیفرنیا ضبط کرده بود در زمانی که انتخابات میاندوره‌ای در کنگره، انتخابات میاندوره‌ای کنگره در جریان بود. و خب امروز انتشار این ویدیو جالب هست به خاطر اینکه ما روز گذشته جلسه شورای امنیت رو داشتیم در رابطه با پایبندی‌های جمهوری اسلامی به 2231 و همین امروز صبح هم جوزف بورل و امیر عبداللهیان در اردن دیدار کردند. انریکه مورو و باقری کنی هم اونها رو همراهی می‌کردند. در نتیجه اینکه راجع به برجام صحبت کردند درش تردیدی نیست در اردن و خب همین امروز هم این ویدیو منتشر میشه که این تحولات خبری باعث شده که در این چند ساعت گذشته ما بسیار در رابطه با برجام بشنویم. اگر بریم رسانه‌های داخلی ایران رو نگاه بکنیم، خب برداشت بسیار مثبتی رو دارن جلوه میدند. به این صحبت امیر عبداللهیان اشاره کردند که ما آماده آغاز مذاکرات مجددا هستیم. اما اگر که این طرف بیایم رسانه‌های آمریکایی و مقام‌های آمریکایی رو مشخصا صحبت‌ها رو ببینیم، به هیچ عنوان این جنبه مثبت رو نمیشه دید. جان کربی سخنگوی حالا یا مسئول امور راهبردی شورای امنیت ملی آمریکا یک کنفرانس خبری تلفنی امروز صبح داشت، گفته که هیچ پیشرفتی در مذاکرات حاصل نشده و در آینده نزدیک هم حاصل نخواهد شد. از اون طرف رابرت ملی نماینده ویژه رئیس جمهوری در امور ایران توییت کرده با توجه به اتفاقات دیروز در شورای امنیت و میگه که اگر هم امیدی بود، اگر هم حالا راجع به این میشد فکر کرد که برجامی در کار باشه، دیگه اقدامات جمهوری اسلامی امید
جمعی ما در رابطه با حصول توافق رو از بین برد و نابود کرد. و حالا از همه اینها به نظر من مهمتر بحث‌های نت پرایس امروز در وزارت امور خارجه است که اون هم از مرگ برجام، در واقع کشته شدن برجام توسط جمهوری اسلامی میگه. ممنونم. سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی با ما و ممنونم از شما که ما رو در این برنامه همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از ساختمان کنگره به پایان می‌بریم.